کی آقا؟ اردشیر؟ فرزانش؟ آقا نمیشناسم. آی نزن آقا تو سرم. آی آقا این بسته ها نمیچسته. آقا نزن. آقا خوش ناموسی نداری. آقا مگه خودت ناموس نداری؟ آقا اشتباهی کردم. فرنود خامچی، من فرنود خامچی دانشجوی رشته مردم شناسی. به واقعش میفهمید که من کی هستم. من خیلی کارم توده، قومیت، مبارزه با تبعیض، بی‌عدالتی. به موقعش میفهم. میتونم کمکتون کنم؟ شما؟ یه دوست. دنبال چی هستی؟ دنبال خودم. جالبه. میشه بیاین کنید؟ بیام یا بپرم؟ بپری بهتره. گفتی دنبال خودتی؟ چطور مگه؟ هیچی، اینجا نمیتونی زیاد بمونی. نیومدم که بمونی. مجبوری که بمونی. اما شما که گفتی نمیتونم زیاد بمونم. اینجا خیلی چیزا میگن ولی بعدش برعکس میشه. جالب شد. لطف بفرمایید بیاین پایین.
شما چقدر مرد محترمی هستید. مرسی سایتون کم نشه. از شما هم خم نشه. حالا بیایید پایین. میشه اینو هلش بدیم؟ خیلی خستم. خورد؟ میمیریم. زیادی موندن. دیگه بس. میخوام برم. خب بیایید پایین بعد بریم. گفتی دنبال خودتی؟ به تو مگه؟ هیچی. میشه اینو هل بدیم؟ میخوام برم. خیلی خستم. خب بیایید پایین بعد بریم. اینجا چی میخوای؟ من همون جایی که میخواستم اومدم. بعد کجا میری؟ ایستگاه بعدی. ایستگاه بعدی؟ ایستگاهی در کار نیست رفیق، گیر افتادی. شما اصلا حالتون خوب نیست؟ حالم خیلی خوبه. سر حالم نمیبینی؟ من شما رو جایی ندیدم. چرا؟ کجا؟ همینجا. منم شما رو یه جایی دیدم. وقت که نه 2 ساعته. دروغگو. خودتی. اتوبوس کی میاد؟ نشنیدی؟ باورم شد که حالت خوب نیست. تو هر ایستگاهی چند دقیقه توقف میکنم؟ روانی. آره روانی هم میدونی چرا؟ چون ترتیبی مثل تو میاد اینجا میخواد خیلی چیزا رو باور کنه. واقعا حالت خوب نیست؟ حالم خوب نیست. میدونی چرا؟ چون میدونم که تو هیچی نمیدونی و از اون دسته از آدم هستی که نمیخوای بدونی، یا شاید هم میدونی و خودتو زدی به نادونی. اما میتونم یه لطفی بکنم. بفرما. این رو حالش بدم. لطف بزرگیه. نمیترسی؟ میترسم. پس چرا این بالا؟ داری چی کار میکنی؟ داشتی منو میکشتی. آدم کش. خودت خواستی. ناز هم باید بکشم. ناز چی؟ هیچی. کجا؟ بهت یاد ندادن وقتی که وارد حریم خصوصی افراد میشی اول باید اجازه بگیری بعد وارد شی. حریم خصوصی؟ اینجا ایستگاهه. چیه؟ مگه غیر از اینه؟ اینجا ایستگاه آخره. شاید. باید. من شما رو جایی ندیدم. چند بار میپرسی؟ جوابی نگرفتم. مال کجایی؟ مال نیستم. اهلم. خب اهل کجایی؟ زمین. زمین؟ قالیه؟ چرخش؟ منظومه؟ گاگول؟ برشت؟ فلسفه خوندی؟ مردم شناسی خوندم. مردم شناسی آدم های کلاسیک در تقابل با فرهنگ مدرن. من اهل زمینم. یه جایی همین دور و برا روی خاک دنبال چی؟ هیچی. هیچی؟
دنبال خودم. خودم. چقدر از شعار خوشم میداد. منظور؟ بی منظور. در این منظور بی منظورتون خیلی چیزا بود. اون سرشت آدم هست که با منظور بی منظوری خیلی چیزا به هم بگم. و مرامشونه که کنایوار هم دیگر رو به چه دونن. بعضی از آدم ها رو نشناختی. وقتی که تو سربالایی گیر میکنی و زور میزنی و میخوایی بری اون بالا، میبینی که فقط عده‌ای از پشت با انگشت میفرستنت اون بالا. به هر حال میفرستن. میفرستن؟ به چه قیمتی؟ به قیمت پاره شدن؟ به قیمت جر خوردن؟ از مقدس معاویه اصلا خوشم میاد. خوشم میاد. وقتی که رسیدی اون بالا، وقتی که جنازه ای ازت شمونده میدونی قیمت چند میشه؟ چند؟ توف میندازه بود. بعدشم سوت میزنم برات. بعد سوت سه شوت میفرستنت اون میتونی جلو سوت رو بگیری. شوت رو چی؟ سوت که خفه بشه شوت در جا میزنه. شوت در جا نخوردی جوون دانای نادون. این حرفا دیگه قدیمی شدن. در مردم شناسی کلاسیک و تقابل آن با فرهنگ مدرنیته اینا دیگه جایگاهی ندارن. گفتگو آقا، گفتگو حرف اول رو میزنه. اینا دیگه کهنه شدن، پلاسیدن. حالت شد؟ جان بیا بالا. شکلم بوی شعار میده. میخوام آب بزنم بالا بیارم. میستقی بمونی؟ مشکل شما همینه. تا کم میاری سکوتتون بهترین حرفتونه. سکوت زمانی بهترین حرفه که میخوای جون بگی. تو تا حالا دیدی کسی تو سکوت جون بکنه؟ سکوت در برابر چی؟ یه مشت بلا؟ شما جماعت دانای نادون فقط بلدین حرف بزنین، شعار بدین، شکم برده کردین و خورناف میکشین. همین. شما این که میدونید که میدونید، پس چرا سکوت تو معنی دار نیست؟ بگو دیگه. یالا جون بکن. میشه بگیم چه کاره این و اینجا چی میخوان؟ سکوتت خیلی مزخرفه. به موقعش میفهمید. اصلا برام مهم نیست. فقط ساکت بمون. همین. ببینم تو سرت به سنگی جای چیزی نخورده. چرا؟ من سرم به خیلی چیزا خورده که الان اینجا. معلومه. اینجا چی میخوایی؟ دوباره کسی هستم که دیگه فکر کنم پیداش کردم. خب حالا که پیداش کردی پس راه رو بگی برو. به وقتش میرم. بذار اتوبوس بیاد. اینجا هیچ اتوبوسی رد نمیشه مگر در شرایط خاص. خب الان شرایط خاصه. داری دو پهلو حرف میزنی. اصلا خوشم نمیاد. تو مردم شناسی نخوندی؟ نه مهمه. من دانشجو نبوده و نیستم. من شما رو خیلی خوب میشناسم. جالبه. اصلا برام مهم نیست. من میخواستم خودم رو بکشم و شما مزاحم شدید. نه راحته. مردن؟ خب امتحان کن. برو این بالا. برم. اینا قولش میدی؟ قول؟ البته من بلد نیستم زیر پای آدم ها رو به همین راحتی مثل شما خالی کنم. ولی من داشتم این کارو میکردم.
نمیدونم. اشتباه اومدی داداش. چه؟ تا چند دقیقه پیش همه چیز رو آورده بودی رو زمین، حالا خفه شدی؟ خیلی بیا برسونمه. میبینی؟ میبینی؟ این از همون قماشه که زدم تو سرش و الان اینجوری شده. اون نمیاد. بیا تو رو برسونم. بیا باحاله. خب چرا؟ تویی که میدونی پس چرا الان این سکوتتون معنیدار نیست؟ عزیز میای بریم اون بالا. اون بالا هیچ خبری نیست. اون بالا فقط بلدن از رومون رد بشن، کارو دیگه بکنن، رومون توف بندازن. توف مگه تو بازی نمی کنی، اتوبوس بازی می کنی. این اتوبوس لعنت خوب یادش مونده. اتوبوس میبینیش؟ دیوونه است. از اون دیوونه ها که خیلی میفهمه و هر وقتم که قاطی کنه مرگم. علی الان قاطی کنم؟ نه صبر کن، هر وقت نرفت بس. برو اون بالا اتوبوس منتظرته. ابولی؟ ابوالقاسم ظهیری میشناسیش؟ منو چی؟ نمیدونم. خیلی خوش اومدی رفیق، پس تو رم فرستادن اینجا. من برمیگردم. شدیم یک مثلث. مثلث؟ یه مثلث چه معنی؟ 3 نفر، 3 زل، یک مثلث. اگه یکی قطع بشه چی؟ آویزون میشه. من زل مثلث شما نیستم. حالا که شدی یکی از اضلاع مساوی این مثلث، یک انشی، دو اول و 3 هم آقای 3 فرنود خامچی. ولی احتمال بدم یه زل قطع بشه. قدشن چی؟ یادم دیوونه. از تو بهتر میفهمه. بگی اگه دوتا قد بشن چی میشه؟ از هم میپاشه. این اینجا چی کار میکنه؟ از خودش بپرس. من اینجا چی کار میکنه؟ من از اون بالا خوشکم نیومد، بعدم کردنی پایین. تو یکی از همون احمقا بودی. منو چی؟ منو میشناسی؟ نمیشناسم، ولی دانشجوی زرنگی بود. هر
اردشیر فرزادمنش. دیوسای سگ پدر! یه نفر دیگه هم اینجا هست! من گشنه نیستم. میشی نمیمونم که باشم. نمون به درک. تو گفتی منو از کجا میشناسی؟ میشناسم. آقای فرزادمنش دانشجوی حقوق روابط بین الملل، عضو کانون ادبی و پایه‌گذار حقوق توده ها. آفرین بازم بگو جالب شد برام. روستازاده‌ای که هوای آزادی خواهی به سر داشت و بر مشروعهای آنچنانی بکند. و شما اماهش میفهمم. الان بگو وقت هست. نکنه از اونایی کدوما؟ همونایی که منو ابرو به اون انداختن. نه خیالت راحت. اما آنچنین گفتن گردنی که صرف نگهش داری زود میشکنه. تو مثل اینتون بیشرفا خیلی بد شروع کردی دادم. توده مبارزه با تبعیض، بی‌عدالتی. تو رژیم‌های تکنه‌ور اینجور چیزا دیگه جواب نمیده. این ارتباط محض این حرفا اینجا چه ربطی به هم دارن؟ روستازاده مبارزه با تبعیض بی‌عدالتی. واقعیت رو گفتم که شما اون روزا کر و کور بودید یه مشت جماعت نادون دور و برتون جمع شده بودن. یه مشت دیگه هم افتادن توشه هلفتونی. اجباری نبود رفیق خودشون اومدن. اصلا تو چه داری مطالعات میکنی ها؟ آقا میگیره از این ایدئولوژی کثیفتون. تشکیل دادن حزبتون به چه نمیتونی؟ تو باید همون کانون ادبی رو نگه می‌داشتی لعنتی. جالبه از اونایی رو داری تقبلی فرستادنت اینجا که بفهمم و بفهمی که چجوری دارم جون میدم سگ پدرهای دریوز. باش آقای وکیل متعصب قوم پرستی ضد نژاد پرستی. دیگه دوره شما سر اومده آقای لطفی. تشکیل دادن حزب. شما از اون دسته از آدما هستی که فکر میکنید هر حق شما باید همه کاره باشید. ایدئولوژی گفتی ایدئولوژی؟ این ایدئولوژیه که یه مش جوان متخصص و کاردان این مملکت رو به چوخ آتش سپردیم. ببین ابوالقاسم ظهیری موقع دانشکده هنر بود. الان چی؟ کاری کردی که مخش کوزیده. ابول قاطی کن. آهای وکیل فرنود خامچی دانشجوی رشته مردم شناسی آره؟ سرک پدر دریوز بزن بگوزه. صبر کن ابول صبر کن. بگوز دیگه. صبر کن ابول صبر کن. اصلا بده من بزنم. او بلدم بزنم تو مخ شما مثل من میمونه. منو نکش. اشتباه شده. اشتباه شده؟ چقدر گرفتی خائن نامرده وطن فروش؟ هیچی. بزن تو مخ جدی. من خیانت نکردم. خیانت نکردی؟ کاری من نبوده باور کن. تو به ابول گفتی دیوونه؟ صبر کن ابول صبر کن. بزن بزنم تو مخ. هنوز وقت است. به ابول گفتی دیوونه اره؟ به ابول گفتی دیوونه؟ من به شما سگ پدر دریوز! فرنود خامچی بزن تو سرش تا دیوونه بشه. ابول نگهش دار اینجا. فرنود خامچی دانشجوی رشته مردم شناسی. این همون رذل کثافته. یکی از نیروهای نفوذی دولتی توی دانشگاه. من کاری نکردم باور کن. من به شما خیانت نکردم. اتوبوس که میاد؟ اینجا هیچ اتوبوسی نمیاد. مگه خودت نگفتی که در شرایط خاص میاد؟
الان که شرایط خاص نیست. ما خاصش میکنیم قربان. فرنود خامچی. اول برو یه چیز بیار ببندش. بشین. مارتین لوتر کینگ داره. تو رو فرستادم تا به اون سگ پدرهای سابا کنه. تو چی فکر کردی؟ من میمیرم آردشیر فرزادمانه شده کانون ادبی. ببندش. هر شوهرشی من برای کشتنت نیومدم. آفرین. اومدم ببینم هنوز اینجای زنده ای. آفرین. من اصلا میدم که ابول یکی از این سه ضلع مثلث رو قطع کنه. ابول اگه 2 تا قد میشن چی؟ گفتم که از هم میپاشه. بگیر ابول. نده بهش. بزنم. جلوشو بگیر. گاهی دستم نده. ابول سب کن. بده من. برو هرچی داریم جمع کن باید بریم. کجا بریم؟ پس من چی؟ اینجا مثل زندونه. از همون راه که این سگ پدر اومده. اصلا ما نمیکشیمت. میذاریم که ابول دوستاش بیان و دیوونه تنش کنن. ابول اینو بگی. خب از این بالا از این پشت. خب جناب آقای فرنود خامچی. من اینجا تنهایی میمیرم. خیلی کم